Hello guys, welcome to the fourth session of our English learning program from 10th grade English subject of school. In this session we are going to talk about the past tense of to be in English language. I hope you follow, learn and enjoy the lessons. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان و درود بر روان پاک محبوب قلبها و فخر کائنات سیدنا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و اصحابه و سلم. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه شما خوبان و گرامیان. امیدوارم در هر کجایی که هستین تنهای همگی شما سالم، دلهای همگی شما بی غم و لبخند بر لبانتان مستدام باشه. عزیزان بیننده، به چهارمین جلسه آموزش کتاب انگلیسی صنف دهم مکتب از تلویزیون جهانی عصر خوش آمدین. و در این جلسه و این پروگرام قرار ما و شما یکی از مهمترین موارد زبان انگلیسی که همان زمان گذشته افعال to be باشه با هم فرا بگیرین. امیدوارم تا آخر برنامه با ما همگام و همراه باشین. As I just mentioned today, we are going to talk about the past tense of be. I mean the past tense of to be verbs in English language. عنوان امروزی ما و شما است گذشته افعال بودن. در زبان انگلیسی افعال بودن در زمان گذشته دو تاه. اول was و دوم were. To be verbs in the past are two. One is was and the other is were. افعال بودن در زمان گذشته دو تاه. یکی was و یکی were. اگر بیاد شما باشه ما و شما در زمان حال خوانده بودین که افعال to be سه تا بود. یکی am بود، دوم is و سوم are. اینا افعال بودن در زمان حاله. To be verbs in present tense. But these two verbs are to be verbs in past. اینا افعال to be در زمان حاله و اینا افعال to be در زمان گذشته. حاله گذشته لفظ am و گذشته لفظ is، یعنی گذشته ای دوتا در زبان انگلیسی میشه was و گذشته لفظ are در زبان انگلیسی میشه were. گذشته am و is was میشه، گذشته are were میشه. به طور مثال ما و شما در زمان گذشته لفظ امر ترجمه رو میگفتیم هستم. لفظ ام میگفتیم هستم. اما وازر اگر ما و شما بیاییم ترجمه بکنیم میشه بودم، یعنی گذشته هستم بودم میشه. ام هستم، was بودم. لفظ is ترجمه میشه است. لفظ is میشه است. اما گذشته is was معنای میشه بود. پس am هستم، was بودم گذشته. is است، was بود. اما لفظ are 4 تا معنا میداد. If you remember we studied before that are has 4 meanings. لفظ are 4 تا معنا داشت. از جمله هستند، هستید، هستیم و هستی. اما گذشته از اینا میشه گذشته هستند میشه بودند، گذشته هستید میشه بودید، گذشته هستیم میشه بودیم و گذشته هستی میشه بودی. پس لفظ were 4 تا معنا داشت. عین are بودند، بودید، بودیم و بودی. اما بیم که خود شما یک نکته دیگر رو بخوانیم. For example, if we have I, he, she,
it singular noun. اگر ما در جمله I, he, she, it یا اسم مفرد داشتیم singular noun اسم مفرد اگر اینا در جمله بود ما و شما از لفظ چی استفاده میکنیم؟ was. But if we had you, we, they, plural noun. اگر you, we, they و plural noun اسم جمع داشتیم ما و شما در زبان انگلیسی از لفظ were استفاده میکنیم. I, he, she, it or singular noun we can use was, and if we have you, we, they or plural nouns we use were. Let's gonna make some examples in English language and afterwards I will tell you how we can change into question form and afterwards into negative form. بیایم که اول چند تا جمله بسازیم بعد سوال و منفی با هم میخوانیم. Example مثال I was a student. I was a student. من یک شاگرد بودم. But now I'm a teacher. اما حالا معلم شدم یا استاد شدم. حال زمان گذشتیه. I was a student. The second example مثال دوم. We حالا با لفظ we were استفاده میشه. We were students چون جمع شد به اخیری و اس اضافه میکنیم. We were students ما شاگردان بودیم. And we can make lots of different examples. But how can we change into question in negative form? اما چی قسم ما و شما تبدیل کنیم به سوالیه و منفی؟ These two words are to be verbs as we have three to be verbs in present tense. این دوتا هم was و were عین am و are اینا هم افعال to be هن. اونا افعال to be در زمان حال بودن am و are و این دوتا افعال to be در زمان گذشتی هن. If we want to change into question form, we take was and were at the beginning of the sentences. But if we wanted to change into negative form, we would use was and were. After was and were, one adverb not. هرگاه خواسته باشیم اینار به سوالیه تبدیل کنیم لفظ was و were هر کدام در جمله بود مستقیم رو میاریم به اول. And we use question mark at the end. مثل افعال to be am و is و are که به اول میاردیم سوالیه میشد اینا هم was بود was میاریم به اول اگر were بود were به اول میاریم و با آخر هم علامت سوالیه. و هرگاه خواسته باشیم منفی کنیم بعد از was و were هر کدوم در جمله بود فرق نمیکنه بعد از این دو تا قید نات اضافه میکنیم مثل که بعد از am و is و are قید نات اضافه میکنیم. اگزامپل مثال بیم که یکی اول رو تبدیل کنیم به سوالیه. حالا اینجی سوالیه کنیم لفظ was میایه به اول حرف اول هم کلان میشه. Was I a student? Was I a student? Question mark. آیا من یک شاگرد بودم؟ And if we change the second one into question form اگر دوم رو تبدیل کنیم به سوالیه لفظ were میای به اول. Were we students? Question mark. آیا ما شاگردان بودیم؟ و گفتیم برای منفی ساختن شما بعد از was و were یک قید نات اضافه میکنین. For example حالا اینجی میگن I was not a student. I was not a student. نقطه. من یک شاگرد نبودم.
دوم رو منفی کنیم. We were not students. ما شاگردان نبودیم. If we contract was not and were not, we can write like this. اگر was not و were not اختصار کنیم به این شکل نوشته میشه. ببینین was not میشه wasn't. حرف او هست میشه به جای کامه. و لفظ were not میشه weren't. لفظ were not میشه weren't. کامه به جای او بدی. But if we summarize today's lessons, اگر خواسته باشیم درس های امروز ما و شما یک خلاصه سازی بکنیم به این شکل میشه. ببینین today's lesson was about past tense of be. امروز عنوان ما در رابطه به گذشته افعال بودن یا گذشته افعال to be بود. I just told you that to be verbs have two words in the past. قبلا گفتم پیشتر ذکر کردم که افعال to be در زمان گذشته دو تایه. One is was and the second one is were. یکی was یکی were. در زمان حال سه تا فعل to be خوانده بودین. am is are. گذشته am و is was میشه، گذشته are were میشه. حالا am میشد هستم، was میشه بودم گذشته او. is میشد است، was میشه بود. گذشته are were میشه. هستند، هستید، هستیم، هستی. 4 تا معنای که are داره. were که بگین بودند، بودید، بودیم، بودی معنای were میشه. اما if we have I, he, she, it or singular noun in our sentence we use from was. اگر به جمله I یا he یا she یا it یا اسم مفرد آمده بود، مثلا احمد یک اسمیه، از was استفاده میکنیم. If we had you, we, they or plural noun, اگر you, we, they یا اسم جمع آمده بود، مثلا احمد and محمود، از were استفاده میکنیم. Example مثال I was a student، من یک شاگرد بودم. We were students، ما شاگردان بودیم. But if we wanted to change into question form, we would use from was and were at the beginning of the sentences. سوالیه کنیم لفظ was و were هر کدوم به جمله بود میاریم به اول. For example این جمله اول was آمده به اول. Was I a student? We use a question mark at the end. با آخر هم علامت سوالیه. و این جمله دوم we were، ببینین were به اول آمده. Were we students؟ ما شاگردان بودیم. But for negative we add adverb not after was and were. منفی کنیم بعد از was و were not اضافه میشه. For example I was not a student. من یک شاگرد نبودم. We were not students. ما شاگردان نبودیم. و if we want to contract was not and were not, they will be like this. اگر منفی حالت‌های منفی خلاص حالت مخفف یا به اصطلاح ما و شما خلاصه سازی بکنیم یا اختصار بکنیم این قسم می نویسین. was not میشه wasn't و were not میشه weren't. و سرانجام رسیدیم به پایان این جلسه. امیدوارم از داشته های جلسه ما لذت کافی و استفاده از امیر برده باشین. تا برنامه بعد و جلسه دیگر که باز من در خدمت شما از آن قرار میگیرم، شما را به الله بی نیاز می سپارم. I wish you all the best. Have a nice time. Goodbye.